هرگز نبود آفاق اینسان مخوف و تاریک، از ده وحشتم ایست، از آدمی است وحشت، از آدم است بیداد. عرض ادب، آقای سپهر قصوی برنامه رو هدایت میکنم میانانم. راستش من از پوپولیس میترسم، وحشت دارم. البته پاره‌ای میگویند اون چی که امروز داره در دنیا رخ میده به جای کشورهای اروپایی، اون چی که در آمریکا رخ داد نشانه بازگشت به خیشه یا میل به بازگشت به خیش. شما تجربهش رو داریم، در دوره انقلاب اسلامی شعار بازگشتن به خود و اغلب هم به شعر حافظ تکیه میکردن من رو میترسون، نگرانم. امروز جنبش هایی در کشورهای اروپایی پدید آمده، مثلا در هلند یا در خود فرانسه، در بریتانیا که منجر به طلاق اتحادیه اروپا شد، یا تلاش که الان اسکاتلندی ها میکنن برای احیای همه پرسی مجدد برای طلاق دادن انگلستان، یا رو آمدن بسیاری از گروه های راست، طیف راست در آلمان، در اتریش، در لهستان، در مجارستان واقعا نگران کننده است. خیلی ها میگن آقا اینا میخوان برگردن به همون خانه اول، میخوان دوباره مرزهای ملی خودشون رو احیا کنن و نگران شدن از این سیلاب مهاجرتی که پدید آمده. نمیدونم تو چه از این قابل توجیه. هفته پیش با آقای امیرعباس فخرآور بودیم در تگزاس هم میانانم، قرار شد که این گفتگو رو با ایشون پی بگیریم. میخوام ببینم واقعا در اطراف ما داره چه میگذره. تو اونجایی که من میدونم آقای فخرآور بعد از پیروزی آقای ترامپ چندین نوبت به واشنگتن هم سفر کرده. میخوام ببینم در اونجا داره چه اتفاقاتی رخ میده، این طیف هایی که فعال شدن از چه جنسن، طیف های ایرانی، و خود آقای فخرآور و دوستانش چی میخوان از دولت جدیدی که بر سر کار آمده. البته هیچ نشانه ای نیست از تغییر وضع در ایالات متحده آمریکا. همه اون گروه هایی که در گذشته فعال بودن هنوز هم فعالن. دولت ترامپ هم هنوز برنامه ریزی خاصی نسبت به منطقه خاورمیانه و نسبت به ایران نداره. آقای فخرآور معتقده که سیاست آقای ترامپ رو در ناگفته ها باید کشف کرد، نه در گفته هاش. آقای فخرآور درود بر شما. درود بر شما جناب میبودی عزیز و درود بر تمام ایرانیان عزیز در سراسر کره خاک. نشد یه بار ما با شما گفتگو کنیم فاکس روشن نباشه پشت سر شما؟ تلویزیون فاکس پنجره امید ماست. راست میگی؟ یعنی اینقدر به خارجی دل بستی؟ ما نه دل نبستیم، اخبار. نه یعنی از خودتون اینقدر ناامید شدی؟ به نظرم این یه نوع ناامیدی از خوده. یعنی نکنه شماری از ما از خودمون ناامید شدیم که ما نمیتونیم کاری انجام بدیم، این دیگرانن که باید کاری برای ما انجام بدن. با فرد نادرستی در این مورد دارید صحبت میکنید، چون من به همیشه از طرف دوستانی که من رو میشناسن اعتقاد دارن که من یک رکتور هسته‌ای امید به لطف یزدان پاک در درون خودم دارم که همجوری هی تشعشع هم میده و اتفاقا عجب فروتنی دارم. فرصت بسیار خوبی رو در پیش رو میبینم، یعنی میبینم. دارم میبینم چه فرصتی پیش اومده میتونیم ازش استفاده بکنیم برای اینکه چه فرصتی من که چیزی نمیبینم. شما چه فرصتی میبینید در میدان؟ من که چیزی نمیبینم، اتفاق خاصی نیفتاد مگر شما خبرهایی داشته باشید که ما نداشته باشیم. خب در اون مورد که مطمئن باشید چیزهایی رو میدونیم که بیرون نیست، درز نمیکنه و فقط با نگاهی به دوستان ما، به کسانی که توی این یک دهه، بیش از یک دهه گذشته که من توی آمریکا هستم، که چه کسانی بودن، چه کسانی به حمایتمون میکردن، در کنارشون بودیم، با هم برنامه های زیادی رو پیاده کردیم و الان اون افراد کلیدی ترین چهره ها در دولت پرزیدنت ترامپ هستن. من میگم البته از ایرانی ها من نمیگم، این افرادی که دارم میگم همه امریکایی های خیلی قدرتمندی هم هستند و واقعا کلیدی ترین پست ها رو در دولت جدید در اختیار دارن. و برای ما میگم، یعنی برای ایران ما هیچ وقت تا به حال تا این اندازه فرصت و موقعیت ایجاد نشده بود که بتونیم تغییرات بزرگ رو ایجاد بکنیم. حالا بیشتر و بیشتر خواهید دید که چی میواد. میدونید اون چیزی که به من بیشتر از هر چیزی امید میده اینه که
انگیزه برخورد با رژیم جمهوری اسلامی رو در دولت جدید آمریکا در تک تک این افراد کلیدی و تاثیرگذار دارم میبینم و از نزدیک دارم میبینم که چطور دارم آیه بقربه سیاست خارجی دولت رو کی تعیین میکنه یا دست کم کی اجرا میکنه؟ وزارت خارجه دیگه نیست؟ وزارت خارجه اجرا میکنه. آقای تیلرسون هم یکی از نیرومندترین شخصیت های نفتی ایالات متحده که امروز در رأس وزارت خارجه است، یکی از اعضای مؤثر میز ایران در وزارت خارجه خانم سحر نوروزاده است که پیش از این هم در دستگاه آقای اوباما بود. یعنی اتفاق خاصی نیفته، ایشون مجددا به کار دعوت شده و ببینم اینا رو چگونه توجیه میکنید؟ نکنه دارید بیش از حد به خودتون امید میدید یا بیش از حد دچار برآورده خطا شده باشید؟ جناب میبودی عزیز جونه، یک تحولات رو وقتی میخواید نگاه بکنید، وقتی که با اون اتفاقات پشت پرده کنار هم بچینید، جوابها رو پیدا میکنید. سحر نوروزاده از دید من یک خیانتکاره. سحر نوروزاده کسی که از سال 2002-2003 بولتنهای نایک رو، گروه لابی جمهوری اسلامی رو می نوشته و دست راست تریتا پارسی بوده و در کمپین پرزیدنت اوباما، کمپین ریاست جمهوری دور اول، خب گروه نایک خیلی فعال بودن و تونستن بعد از اینکه اوباما به کاخ سفید راه پیدا کرد، تونستن همراه اون بیان به وزارت خارجه آمریکا، به کاخ سفید نیروهای خودشون رو بفرستن و تعداد زیادی از کسانی که در کنار تریتا پارسی توی تیم نایک کار میکردن، اینها تونستن پست های کلیدی دولت رو بگیرن. سحر نوروزاده به عنوان یکی از مشاوران پرزیدنت اوباما به کاخ سفید میره و بعد از اون در دوران این برنامه جامع اقدام مشترک مسخره ای که داشتن نسبت به توافق هسته ای روش گذاشتن، در اون دوره میاد به یکی از اعضای کلیدی برای این مذاکرات با جمهوری اسلامی میشه که حتی روابط پشت پرده ای رو هم برقرار میکنه با تعدادی از این مسئولین جمهوری اسلامی. و حالا این دید شخصی من درباره سحر نوروزاده است. اما اینکه چرا، اول خواهش می‌کنم که اون، چون یه ترم حقوقی است اون خیانت رو، اون رو خواهش می‌کنم حذف بکنید از سخنانتون، بگید من اون رو قبول ندارم چون نمی‌خوام ما دوچار مشکل بشیم. بفرمایید. حالا به خاطر تلویزیون باشه و ایشون رو بهتر اینجوری بگیم، دانسته یا نادانسته در خدمت منافع رژیم جمهوری اسلامی می‌دونیم، اینجوری بهتره دیگه، دانسته یا نادانسته است. اما چرا هنوز این افراد سر کار موندن؟ این اتفاقا نه نموندن، ایشون به کار دوباره دعوت شدن. نه هیچ وقت از کار نرفته بودن. آره ولی دوباره به کار، به میز ایران دعوت شدن. حالا من اجازه بدید بهتون بگم دقیقا اتفاقی که افتاده چیه. اتفاقی که افتاده اینه که رکس تیلرسون وقتی وزیر خارجه آمریکا میشه، میاد و بلا فاصله یک نفر رو به عنوان دپیوتی خودش، به عنوان معاون خودش انتخاب میکنه. وزرای خارجه معمولا معاونین رو که انتخاب میکنن، معاونین هستن که توی هر بخش میرن یک کارهایی رو شروع میکنن انجام دادن و خود وزیر خارجه به کارهای کلان میرسه، به سفرهای خودش، به دیدار با سران کشورهای دیگه و این معاونین دپیوتی ها در واقع قائم مقام ها، اینها هستن که کارها رو از طرف وزیر خارجه میان و انجام میدن. یک اتفاقی افتاد حدود شاید یکی دو ماه پیش که از دید خیلی از رسانه های فارسی و حتی انگلیسی این اتفاق پنهان موند و خیلی سریع از روش رد شدن از روی این خبر. آقای الیوت آبرامز، یکی از مشاورین ارشد پرزیدنت بوش بود. من الیوت آبرامز رو بارها دیده بودم، حتی توی سفر 4 روزه‌ای که همراه تمام تیم پرزیدنت بوش ما مهمان واتسلاو هاول در جمهوری چک بودیم سال 2007، اونجا 4 روز رو برای ساعت‌ها با هم صحبت کرده بودیم درباره مجموعه تحولات، برنامه‌هایی که دارن و من خیلی خوب ایشون رو از نزدیک می‌شناسم. و یکی از اتفاقا جمهوری خواهان ریشه‌دار در واشنگتن هست، الیوت آبرامز، بسیار هم آدم باهوشیه. رکس تیلرسون میاد الیوت آبرامز رو به عنوان دپیوتی خودش انتخاب میکنه، یکی از معاونین وزارت خارجه، معاونین اصلی وزارت خارجه انتخاب میکنه. این خبر اعلام میشه، چند ساعت بعد از انتخاب خبر، یعنی بعد دست رکس تیلرسون باز میبود برای انتخاب معاونین خودش، اعلام میشه از طرف پرزیدنت ترامپ درخواست شده از رکس تیلرسون که ایشون رو برکنار کنه، الیوت آبرامز رو. و برای همه سوال پیش اومد چه اتفاقی افتاد، چرا درگیری بین دولت ترامپ. مشاورین ارشد پرزیدنت ترامپ، کسانی که الان در دولت ترامپ هستن، اینها
از جنس استبلیشمنت حزب جمهوری خواه نیستن. اینها در دوران تبلیغات انتخاباتی نه فقط با دموکرات ها مبارزه میکردن، بلکه با استبلیشمنت جمهوری خواه ها هم مبارزه میکردن، با کسانی که دهه هاست که سیاست واشنگتن رو در چنگ های خودشون دارن، چه جمهوری خواه چه دموکرات. پرزیدنت ترامپ با هر دوی این طیف داشت مبارزه میکرد و کسی که جلوی این کمپین ترامپ، کسانی که داشتن شمشیر میزدن، افرادی بودن از یک بنگاه خبری اسم برایتبارت نیوز که به ویژه استیو بانن و خانم کلیان کانوی، ما اینها رو میتونیم اسم ببریم، که اینها کلیدهای پیروزی پرزیدنت ترامپ در انتخابات ریاست جمهوری بودن و ترامپ بسیار به اینها اعتماد کرد و بعد از تشکیل دولت هم اینها رو به عنوان کلیدی ترین افراد در دولت خودش قرار داد. و اینها نمیخوان اجازه بدن دوباره استبلیشمنت واشنگتن توی دولت جدید بیاد بالا، چون اینا به مردم آمریکا قول داده بودن که ما میریم تا، حالا به فارسی ترجمهش بکنیم، درندسوام میشه، سیفون رو بکشیم، ما میریم این فاضلابی رو که ایجاد شده و بوی گند واشنگتن رو برداشته به خاطر رفتارهای استبلیشمنت، هر دو طیف جمهوری خواه و دموکرات، ما میریم تا این سیفون رو بکشیم و اونجا رو تمیز بکنیم. و برای همین نمیخواستن دوباره برگردن سراغ استبلیشمنت واشنگتن. این درگیری‌های پشت، اختلافات پشت پرده، نمیشه گفت درگیری، اختلافات پشت پرده برای اینکه عناصر کلیدی چه کسانی باید باشن، باعث شد که هنوز معاونین و دپیوتی های در واقع وزارت خارجه معرفی نشن و تا زمانی که اون معاونین معرفی نشن سراغ زیردست ها نمیرن. یعنی تغییرات از بالا شکل میگیره، بالایی ها انتخاب میشن، بعد اونها میان پایین دستی ها، پایین دستی ها. خانم سحر نوروزاده الان توی شاید طبقه چهارم نشسته توی میز ایران و بعد از اینکه تغییرات بالا ایجاد باشه، یعنی تردید نکنید که سحر نوروزاده و تمام این لابیست ها تا جایی که شناسایی بشن، تردید نکنید که دیگه در دولت ترامپ هیچ جایگاهی نخواهند داشت. تشکر. برای ما پی میگیریم حضورت که از خانم آقای فخرآور یه اتاق فکر در مسکو ایجاد شده که درباره ایران فکر میکنه و همینطور طیف های مختلف سیاسی ایرانی در واشنگتن خیلی فعالن. فعالترین به نظر میرسه مجاهدین هم. مجاهدین بیشترین فعالیت رو داشتن در دوره روی کار آمدن آقای ترامپ، ولی شنیدم طیف های دیگری هم فعال شدن. نایاک هم کماکان فعال، نایاک هم کماکان در میدانه و سعی میکنه که گروه هایی که روزی به نام ضدیت با جنگ بسیط شده بودن اونها رو در خدمت خودش داشته باشه، برای اینکه اگر قرار باشه که قرار باشه طرح‌های عرضه بشه که نشانه حضور بیشتر آمریکا در منطقه از اونا به شکلی در برابرش بایستن. خود شما چی دیدید؟ شاهد چه فعالیت هایی بودید در واشنگتن؟ همونجوری که گفتید یک سری تغییر تحولات ایجاد شده. در درجه اول قدرتمندترین گروه که عنوان ایرانی رو یدک میکشید در واشنگتن در دوران ریاست جمهوری اوباما بدون تردید گروه نایک بود، لابی جمهوری اسلامی. و بعد از روی کار اومدن پرزیدنت ترامپ اینها عملا یتیم شدن و حالا دیگه به رفتارهای اگریسیو رو آوردن. وقتی که پیام نوروزی از پرزیدنت ترامپ میاد، ما میبینیم اینها شروع میکنن فحاشی میکنن به رئیس جمهور آمریکا. یک شعری رو که متعلق به صاحب تبریزیه میان مینویسن رو وبسایتشون به اسم سعدی و توی این یک بیت شعر بدترین توهین رو به رئیس جمهور آمریکا میکنن، میگن رئیس جمهور آمریکا آدم احمق و بیمغز و نادانیه و فلانه، دهنشو که وا میکنه همه میفهمن چقدر آدم احمقیه. و یه همچین سطح توهینی رو از یک گروهی که ادعا میکنه 501c3 نان پروفیت اورگانایزیشن و فعالیت سیاسی نمیکنه، حالا این گروه میاد به رئیس جمهور یک گروهی که میگه من ایرانی آمریکایی هستم، فعالیت سیاسی نمیکنم، اما یه دفعه انقدر عصبانی و اگریسیو که میاد به رئیس جمهور آمریکا فحاشی میکنه روی وبسایت رسمی خودش. اینها نشون دهنده اینه که اینها کنترل خودشون رو از دست دادن، یتیم شدن در واشنگتن و عملا حالا از یه طرف دیگه رفتن وکیل گرفتن، شکایت کردن از دولت پرزیدنت ترامپ و از این کارها، یعنی افتادن تو کار اکتیویسم. یعنی به جای اینکه اون پست های کلیدی حساسی رو که داشتن و میتونستن گوش های شنوایی توی دولت پرزیدنت اوباما داشتن که میتونستن سیاست ها رو به نفع رژیم جمهوری اسلامی پیش ببرن، حالا دیگه نمیتونن، حالا توی خیابون ها باید بیان همون جوری که برای جان کری اتفاق افتاد. جان کری درست
یک روز بعد از اینکه از کار خودش برکنار میشه 20 ژانویه سال 2017 که رئیس جمهور جدید آمریکا میاد روی کار، ما میبینیم جان کری از قامت وزیر امور خارجه ایالات متحده آمریکا تبدیل میشه به یک فعال سیاسی، سگش رو برمی‌داره، یک قلاده صورتی بهش میزنه، میاد تو خیابون تو تظاهرات پینکودا را میفته، میره و شروع میکنه به پرزیدنت بعدی آمریکا توهین کردن که اصلا جایگاه وزیر خارجه آمریکا رو به شدت پایین آورد با این رفتارش. حالا همین رفتار توی این لابیست های جمهوری اسلامی داره دیده میشه، گروه نایک. از طرف دیگه مجاهدین خیلی فعال شدن، فعال بودن همیشه، و حالا ما این گروه رو قبول داشته باشیم یا نداشته باشیم، باید قبول بکنیم که ضربه های مهلک و کاری از طرف سازمان مجاهدین به رژیم جمهوری اسلامی وارد شد. گذشته این گروه رو من ازش دفاع نمی کنم، قابل دفاع هم نیست، اما اینکه در حال حاضر چی کار دارن میکنن، به هر صورت فعالیت های زیادی کردن، روش لابی رو در واشنگتن بلد هستن، تونستن تعداد افراد کلیدی زیادی رو با خودشون داشته باشن، خیلی امیدوار بودن از اون افراد کلیدی که میشناسن یکی از اونها رو دست کم بتونن به پست های کلیدی دولت پرزیدنت ترامپ برسونن، رودی جولیانی یا نیوت گینگریچ یا حتی این افرادی که میشناختن سالها باشون، بیل ریچاردسون، اینا که باشون در ارتباط بودن، ولی هیچ کدوم از اون افراد اگر دقت بکنید جایگاه های کلیدی رو در دولت پرزیدنت ترامپ پیدا نکردن، و مجاهدین الان از این جهت مشکل برقراری مستقیم با دولت خود ایالات متحده آمریکا رو دارن، چون از اونجایی که ناشناخته است در حال حاضر برای بیرون، برای ما کاملا روشنه، اما برای بیرون، مخاطب بیرونی کاملا ناشناخته است که تصمیم گیرندگان اصلی چه کسانی هستند و چطوری میشه باهاشون تماس گرفت. برای همین سخته برای جریانات و گروه های مختلف سیاسی که بتونن بیان برن و پیدا بکنن. برخی از دوستان ما خب از طریق جنرال فلین در ارتباط بودن با دولت جدید، که به خاطر مشکلی که برای جنرال فلین پیش اومد اون دوستان هم ارتباطشون الان دچار مشکل شده. اما از گروه های دیگه‌ای که میتونم بگم خیلی فعال هستن، ریا نشه، خودمونیم، کنگره ملی ایرانی، سلطنت طلب ها چی؟ سلطنت طلب ها اونها چی؟ فعال نیستن. ببینید سلطنت طلب ها که میگید، من خیلی دوست دارم بدونم دقیقا از چه گروهی داریم. اونایی که طرفدار نظام پادشاهی هن، این درست داره. هم میگم طرفداران نظام پادشاهی متاسفانه تا امروز هنوز نتونستن خودشون رو سازماندهی بکنن در قالب یک گروه مشخصی. و من فکر میکنم وقتش رسیده که این کار رو بکنن، خودشون رو به عنوان کار سختی در پیش رو دارن، برای اینکه ما میدونیم که سیستم سیاسی ایالات متحده آمریکا موافق سلطنت طلبی نیست. این کشور بر پایه نبرد با سلطنت طلبی و تأسیس جمهوری اصلا شکل گرفت 200 سال پیش، و همیشه یک موضعی رو علیه جریاناتی که میخواستن دوباره سلطنت بیارن، همیشه این موضع رو داشتن. دوستان ما که طرفدار نظام پادشاهی هستن، به عقیده من باید تصمیم خودشون رو بگیرن، کنار همدیگه بشینن. شاهزاده میتونه شاید این کار رو خیلی بهتر از هر کسی انجام بده، این عزیزان همه رو جمع بکنه. دوستان بسیار نازنینی هم هستن. خود شما طرفدار، گرچه من طرفدار تفتیش عقیده نیستم، ولی خیلی دلم میخواد ببینم خود شما طرفدار چه نوع نظامی برای ایران هستی. من خون دایی بزرگم در رکام هست، رضا شاه بزرگ، ولی به عقیده من، حالا یه راز بهتون بگم، من راز زیاد میگم تو برنامه های شما، این که نسخه پیشنهادی قانون اساسی برای آینده ایران، یک ایران آزاد و دموکراتیک، که خود من بیش از 2 دهه از زندگیم رو روش وقت گذاشتم و کار کردم، و توی کنفرانسی که ما 17 ماه می در کنگره آمریکا خواهیم داشت این نسخه پیشنهادی رو ارائه خواهیم کرد و در اختیار همگان هم قرار خواهد گرفت، توی این نسخه پیشنهادی قانون اساسی به طوری طراحی شده که هم برای پادشاهی پارلمانی و هم برای جمهوری، برای هر دو مورد پیش بینی شده درش، و واقعا برای من فرقی نمیکنه اگر یک حکومت پادشاهی پارلمانی در ایران داشته باشیم یا یک جمهوری داشته باشیم که بر پایه قانون اساسی باشه، یعنی هیچ فردی بالای قانون اساسی قرار نگیره. توی این سیستم من با هر دوی این حکومت‌ها، یعنی یک پادشاهی که غیر مسئول،
پادشاهی که مسئولیت جنبه نمادین در کشور نداشته باشه و محدود شده باشه در حیطه در چارچوب قانون اساسی. اون دو پرچمی که پشت سرتونه چه معنی داره؟ من ایرانی آمریکایی هستم، پرچم ایران عزیزمونه، پرچم شیر و خورشید نشان ایرانمون که همیشه بهش افتخار میکنیم و پرچم ایالات متحده آمریکا، کشوری که پناه داده، کشوری که من رو از دل سیاهچال‌های رژیم جمهوری اسلامی زیر شکنجه‌ها بیرون کشید، وقتی که استخون‌های بدنم شکسته بود زیر این شکنجه‌ها، منو آوردن اینجا و این مردم، من و خیلی از ما ایرانی‌ها رو با آغوش باز پذیرفتن، با اینکه از لحاظ فرهنگی خیلی باهاشون تفاوت داریم، با اینکه از سرزمینی میایم که چهار دهه هی گفتیم مرگ بر این مردم، و ما رو پذیرفتن، بهمون پناهگاه دادن، استخون‌های شکسته بدنمون رو یکی یکی ترمیم کردن و به ما فرصت دادن تا برای آزادی سرزمینمون و آوردن دموکراسی به اون سرزمین تلاش بکنیم و به این پرچم هم در کنار پرچم عزیز شیر و خورشید نشان خودمون به پرچم آمریکا هم احترام میذاریم. آیا امیرم کی شما رو برد بیرون از ایران؟ کی یا چی؟ کی؟ من باید تشکر بکنم از تلاش خانواده شهبازی، مان شهبازی عزیز که دختر یدالله شهبازی معاون امیرعباس هویدا و در واقع قائم مقام امیرعباس هویدا، اونا بس شما رو بیرون آورده. ایشون خود نقش خود آمریکایی چی بود؟ نقش خود آمریکایی ارتباطات من رو برقرار کردن با ریچارد پرل که معاون وزیر دفاع آمریکا بود اون زمان، و خب فیلمی از من بیرون اومده بود وقتی که من توی زندان بودم، یه فیلمی به اسم فوربیدن ایران که یک بخشی از زندگی من و تیم تشکیلاتی که ما در ایران داشتیم، تیم جنبش دانشجوی ایران، این تیم رو داشت به دنیا معرفی میکرد. در واقع اون فیلم خیلی معروف شد، خانم جین کوکان خبرنگار کانادایی اون فیلم ساخت، اون فیلم رو توی واشنگتن نشون دادن و ریچارد پل بعد از دیدن اون فیلم بود که علاقمند شده بود که آشنا بشه و بخشی از این فعالین جنبش دانشجو بیرون بیاره. اولین برخورد من با ریچارد پل خیلی جالب بود، وقتی که توی من تازه به دبی رسیده بودم، ریچارد پرل با هواپیمای اختصاصی اومده بود اونجا با یک تیم خبری، ما حدود 2 ساعت و نیم جلوی دوربین با هم صحبت کردیم که فقط چند دقیقه از این صحبت ما در یک فیلمی به اسم The Case for War نشون داده شد توسط شبکه PBS، اما اون 2 ساعت و نیم فیلم رو من دارم و هیچ جا هنوز پخشش نکردیم. یک روزی اگر لازم شد اون فیلم رو کامل می‌ذاریم که تمام صحبت من با ریچارد پرل باشه. بعد از صحبتی که من با ریچارد پرل اون 2 ساعت واسه تیک از اون فیلمو بفرستید که سپهر عزیز نشون بده، همون فیلمی که گفتی. حالا بعد یه دفعه که راجعه صحبت میکنید آقای فقرا، در گذشته وقتی کسی حرفی در مخالفت شما میزد فریاد میکشید عصبانی، ولی الان خیلی آرام شدید، قضیه از چه قراره؟ شما رو توی یه کنج میذارن و سیخ‌ها رو تو چشمتون میکنن، چاره ای ندارید جز اینکه چنگ بزنید بهشون. خب. اما وقتی که دولت جدید آمریکا میاد روی کار و شما میبینید که دوباره بالهای عقابی خودتون رو باز میبینید، دارید پرواز میکنید از بالا و همه اون سوسک و کرم خاکی هایی رو که به شما حمله میکردن، همه اونها رو اون پایین میبینید، من الان فقط با لبخند بهشون نگاه میکنم و میگم، یعنی احساس قدرت میکنید با آمدن تیم جدید در آمریکا؟ یعنی فکر کنی الان فرصت خوبی است برای انتقام گیری از مخالفان تو؟ من نگفتم الان میگید مثل سوت میخوره ها جناب میبودی. ها. من نمیدونم از اونها انتقام بگیرم، من فقط با لبخند و احساس ترحم. خب یعنی خودش نوعی انتقام دیگه، تحقیر کردن دیگران. اونا نمیفهمن این رو، من فقط دارم افسوس میخورم چرا سوسک ها مثلا به اندازه عقاب بالهای بزرگ ندارن، یا کرم خاکی ها نمیتونن از بالا ببینن دنیا چقدر کوچیکتر از اونه که اینها فکر میکنن توی اون محدوده لجنی که شروع میکنن به خودشون اجازه میدن برن به رقبای خودشون اینجوری حملات ناجوان مردانه بکنن و اونجا رو تمام دنیای بزرگ خودشون میبینن، و چقدر حیف که اونها نمیتونن اون لجن خیلی کوچیک. آقای فخرآباد، تو این چند دقیقه که وقت داریم، اوائل که آقای ترامپ بر سر کار آمد، سیاست های بی بی سی برای چند روز تغییر پیدا کرد، یعنی هم نوایی پیش آمد بین وایس آف امریکا بود، ولی بعد دوباره اینها راشون از هم سواد شد. چه اتفاقی رخ داد؟ شما خبر داری یا نه؟ من بهتون بگم، ببینید رسانه های خبری آمریکا کلن بعد از انتخاب پرزیدنت ترامپ در یک شوک بزرگ فرو رفتن، حالا هم رسانه های خبری آمریکا هم رسانه های بزرگ دنیا،
ما این رو در CNN، در بی بی سی که حالا رسانه خارج از آمریکاست، در بی بی سی یا در رسانه های داخل آمریکا، ای بی سی، ان بی سی، سی بی اس، در همه اینها این شوک بزرگ رو شاهد بودیم که مونده بودن ای داد بیداد حالا چی کار کنیم. ما هر کاری کردیم، تمام نظرسنجی ها رو دستکاری کردیم، روی افکار عمومی رفتیم هدایتش بکنیم به سمتی که خودمون میخوایم، و کلینتون نیوز نتورک، سی ان ان، همه تلاش خودش رو کرد، ولی وقتی دیدن نشد گفتن خب بیایم هم‌آوایی بکنیم با تیم ترامپ، شاید مثلا امکانش رو داشته باشیم. پس فرصت طلبی کردن، اینو میخواد بگی، سعی کردن این کار رو بکنن. خب حالا آخرین سوال، گالوب میگه نرخ محبوبیت ترامپ 36%، خیلی پایین، 36% خیلی. راسموسن میگه 50%، یعنی فاصله 14%، دو بنگاه نظرسنجی در ایالات متحده، کدام راست میگن؟ در دوران انتخابات ریاست جمهوری اگر خاطرتون باشه، گالوب و تمام مؤسسات نظرسنجی به جز شاید یکی دوتا، مثلا LA Times بود که داشت آمار درست رو میداد، و بقیه همشون داشتن آمار عجیب غریبی رو اعلام میکردن که ترامپ با 11% داره به هیلاری کلینتون میبازه. تا روز انتخابات، تا ساعتهای پایانی، ما همچنان شاهد بودیم گالوب داشت هی آمار میداد بیرون، 8% ترامپ الان عقبه. و اگر درصدهایی که الان دارن میگیرن از جنس همون درصدهایی که موقع انتخابات میگرفتن، که باید بگیم این مؤسسات آماری باید یک تمیزکاری درست و حسابی توی مدیریت خودشون داشته باشن، برای اینکه اینا یک عمر سعی کردن مردم رو بیان افکارشون رو با این دروغگویی‌های آماری، افکار مردم رو به اون سمتی ببرن که خودشون دوست دارن مردم ببینن. اما بهتون بگم بعد از انتخابات ریاست جمهوری اخیر آمریکا، تمام مؤسسات نظرسنجی که اون آمار رو ارائه داده بودن، اعتبار خودشون رو در حد بسیار زیادی از دست دادن. اگر هر کدومشون توی بازار سهام بودن، به شدت سهامشون سقوط کرد، و تا وقتی که اینها خودشون رو با واقعیت مچ نکنن، همین وضعیت براشون ادامه خواهد داشت. تشکر. محبوبیت پرزیدنت ترامپ در حد بسیار خوبی هست در حال حاضر، و بهتر هم میشه. تشکر میکنم. به خودتون از 1 به 20 چند میدید؟ به خودتون 17. بعد از این که قانون اساسی تشکر میکنم. خدا بیا.